سلام، الان که به دوره نوجوانیم نگاه میکنم میبینم توی اون دوره غیر از دغدغه درس و مشق که احتمالاً هممون داشتیم، یه دغدغه مهم دیگه هم داشتم که احتمالاً دغدغه همه نوجوانها بوده. و چی بوده اون دغدغه؟ دغدغه پیدا کردن هویت مستقل خودم. انگار میگشتم توی دل شباهت‌ها و تفاوت‌هایی که با آدم‌های دیگه دارم بتونم خودم رو پیدا بکنم، بتونم هویت مستقل خودم رو پیدا بکنم. و وقتی نگاه میکنم به یک سری از تصمیم‌هایی که توی همه اون سال‌ها گرفتم، به اینی که با بعضی‌ها رفاقتم رو پررنگ‌تر کردم، به اینی که یه وقتایی توی خونه یه بحثایی را افتاد و خواستم خودم رو به خانواده نشون بدم، انگار از دل همه اینها میرسم به اون نخ پیدا کردن هویتم. شاید اگر الان با شناختی که از خودمون داریم و یادآوری اتفاق‌هایی که تو دوره نوجوانیمون داشتیم به نوجوان‌هامون نگاه بکنیم، بتونیم دنیاشون رو قشنگتر و بهتر درک بکنیم. با عصر شیرین امروز همراه باشید. روزهای دوشنبه ما و نزدیک شدن به دنیایی که هممون ازش گذشتیم، اما الان که برمیگردیم نگاهش میکنیم احساس میکنیم برامون خیلی ناشناخته است. خانم قمبری عزیز سلام، خوش اومدین. سلام، خوشحالم که در خدمت شما زنده باشین. نوجوانای عزیزمون دخترها سلام، خوش اومدین. خب خوشحالیم که کنار شما هستیم و قرار ازتون بشنویم و میخواییم در مورد هویت صحبت بکنیم. خانم قمبری، چیزی که مخصوصا توی سالهای نوجوانی خیلی خودشو نشون میده و انگاری که هممون از اون سالها دنبال این هستیم که یک خط و مرزی مشخص بکنیم، دنبال این هستیم که یه سری مشابهتیابی داشته باشیم با چیزی که فکر میکنیم به ما شبیه و به یه سری وجوه افتراق برسیم با چیزهایی که فکر میکنیم از همون متفاوته و اینجوری به خودمون یک هویتی بدیم و تعریف بکنیم خودمونو. دقیقا همینطوری که میگین، در واقع ما در نوجوانی از کودکیمون گذر میکنیم، جایی که فقط همه چیز رو از در چشم خودمون میدیدیم و داریم سعی میکنیم با دنیای پیرامونمون ارتباط بگیریم و آدم جدیدی رو میبینیم، کسی رو که قرار دنیای آینده ما رو رقم بزنه، ما یه جدیدی که قرار بسازیم و این نوجوانیه. بسیار عالی. گزاره ها رو بشنویم، بازی که ما بچه ها داریم و یه توضیح کوتاه بدین. بعد از شنیدن هر گزاره بچه ها موضع خودشون رو مشخص میکنن که این گزاره رو چقدر باش موافقه یا مخالفن و اونو برای ما شرح میدن که از این گزاره چی میفهمن و نگاهشون بهش چیه، چرا موافقن و چرا مخالفن. خب گزاره اول کی برای ما میخونه؟ از بین مخالفین حنانه. احساس میکنم زمین تا آسمان با همسن و سالهایم فرق میکنن. خب من خب نظر خودم اینطوریه که خب با اینکه زمین تا آسمون فرق میکنم یه ذره مخالفم، ولی میدونین احساس میکنم که خب یه سر خورده با نوجوانای همسن و سال خودم فرق میکنم، ولی نه زمین تا آسمون. چه فرقی میکنی؟ خب مثلا ببینید، علایق من قطعا فرق میکنه و توانایی هام فرق میکنه، این فرقا برای من یه مقدار پررنگ هست، ولی اینجوری که زمین تا آسمون باشه نیست. یعنی این که تو یه آدم معمولی هستی که حالا قاعدتا یه تفاوتایی هم داری؟ تقریبا بله. ممنون. بهار شما چی فکر میکنی؟ من نظرم بر اینه که نوجوانا همشون شبیه همه و اون تفاوتایی که دارن به خاطر شخصیتشونه. یعنی خب غالبا شخصیت من نمیتونه با هنانه یکی باشه و همون علایق و سلایقی که هنانه گفت با هم دیگه متفاوته، برمیگرده به شخصیت ما. بهار از بیرون نگاه نکن، احساس خودت به خودت چیه؟ من احساس نمی‌کنم با بقیه نوجوان متفاوت باشم. به نظرم مشکلاتی که الان دارم و چیزایی که الان تجربه می‌کنم با بقیه نوجوانا یکیه و خب اقتضای اینه که ما الان داریم نوجوانی رو می‌گذرونیم و ردش می‌کنیم. ممنون. پنج تو هم یه چیزی رو بگم. بله حتما. بهار جان، این که ما نوجوان‌ها، یعنی این که من موافقم با حرف حنانه، این که ما توانایی هامون و علایقمون با یک دیگر متفاوته، نه شخصیتمون. ما تازه تو دوره نوجوانی و جوانی داره شخصیتمون شکل میگیره، پس نمیتونه شخصیت متفاوت باشه. راستیتش من ببین، شخصیت ما تو نوجوانی شکل داره میگیره، مثلا اخلاقیاتمون،
و بعضی از اخلاقیاتمون مال خودمون نیست، به خاطر سنمون و بلوغمونه. به خاطر همین ممکن نیستش که شخصیتمون هنوز شکل گرفته باشه. یعنی داری میگی که ما آدم های کاملا متفاوتی هستیم. بله. که نوجوانیمون داره یه چیزایی رو به هم شبیه میکنه، داره شکل میگیره و داره یه چیزایی رو به هم شبیه میکنه و تفاوت هم داره. تفاوت هم داره. بله. بالاخره مثلا توانایی ها، علایق و تو یه شخصیت کاملا منحصر به فردی. بله. چرا تاکید میکنی روی این؟ ماما اینا برعکس فکر میکنن؟ ببینید، خانواده اکثرا چیزی که من خودم تجربهش دارم اینه که آره من میدونم تو الان مشکلت چی، آره من میدونم تو الان به چی فکر میکنی، در صورتی که ممکنه که من با جوونی و نوجوونی شما متفاوت باشم. اونا جوری مثلا با ما رفتار میکنن در صورتی که توی نوجوانی خودشون اتفاق افتاده و ما رو مثل خودشون میبینن، برای همین این تفاوته اینجا برای منطقه مادر پدرهای ما وجود نداره. ولی من به خودم میگم که آره من موافقم، من حتی شده زمین تا آسمون با نوجوانهای خودم تفاوت رو دارم. ممنون. چی میخوای بگی؟ این که خب آره ما شخصیتمون تو نوجوانی شکل میگیره، ولی بالاخره یک کوچولو ما یه شخصیتی از قبل داشتیم دیگه، و خب این میاد تو این مرحله نوجوانی کامل تر میشه، یه چیزایش تغییر میکنه، یه چیزایش ثابت میمونه، مثلا بهتر میشه. من چی میخوام بگم، و به نظرم اگه تفاوتی ما با هم داریم برمیگرده به همون شخصیتی که داره شکل میگیره، همون مثلا تفاوت ما تو علایق و نمیدونم تواناییمون و اینا. خب نگاه من یه ذره متفاوته با بچه‌ها، اصلا از یه نظر دیگه دارم نگاه میکنم بهش، و اونم اونجاییشه که داره میگه همسن و سالها. من به نظرم همه آدمای روی زمین با هم متفاوتن، یعنی هر کدوم از ما یه شخصیت منحصر به فرد خودمون رو داریم و حالا بسته به یه سری شرایطی که حالا کسبشون کردیم و به ما داده شده. یعنی من اینکه دخترم، خب من دخترم، اینکه فرزندش خانواده‌ایم این بوده، ولی یه چیزایی رو خودم تغییرشون میدم، خودم انتخابشون میکنم و اون باعث میشه که من ساخته بشم و من اونی بشم که دوست دارم باشم. و برای همین من فکر میکنم که شما اینو از هر آدمی هم بپرسی، شاید شبیه باشیم به هم، ولی به نظرم اون شباهت باز توش دنیا تفاوته، به خاطر حتی یه چیز کوچیکی که نمیدونم من 12 سالمه یا من 14 سالمه، یه چیزی که هر سال تغییر میکنه حتی، ولی همون موضوع هم به نظرم باعث میشه که ما زمین تا آسمون دنیاهامون فاصله داشته باشه. و قشنگیش همون جایی که سعی میکنیم برای همدیگه یه سری شباهت ها توی همون فاصله پیدا کنیم، یعنی دنیای ما که حالا میگیم نوجوونیم، اومدیم یه ذره راحت‌تر کردیم کار خودمون، اومدیم یه مرحله‌ای گذاشتیم که انگار هم رو بهتر بفهمیم. بسیار عالی، چقدر آره. نکته درستی رو میگه حنانه، انگاری که ما همه آدم ها فکر میکنیم منحصر به فردیم. بیشتر بشنویم در مورد این موضوع تو قسمت بعد. در مورد کسب هویت داریم صحبت میکنیم، جاهایی که نوجوان میخواد یه مرزی بکشه بگه تا اینجا من هستم و از اینجا به بعدش من نیستم. گزاره بعدی رو بشنویم. کی برامون میخونه؟ پارمیس. اوکی. ضعف های زیادی دارم که باعث میشود خود فعلی هم رو دوست نداشته باشم. و تو موافقی با این گزاره؟ من راستیتش میخوام دلیل این گزاره رو بگم، ولی با این گزاره مخالفم. یعنی جوریه که میخوام دلیل این گزاره تو اجتماع بگم و برای نوجوانها. دلیلش اینه که ما راستیتش میتونیم خودمون رو دوست داشته باشیم و ضعفامون هم همینطور که باشون کنار بیایم، ولی جامعه و خانواده این اجازه رو به ما نمیده و مدام اینو توی سر ما، یعنی مدام این رو ما میشنویم، برای همین ملکه، یعنی به قول معروف ملکه ذهنمون میشه. برای همین به خودمون ایمان نداریم و اعتماد به نفسمون رو از دست میدیم. پس یعنی که
ضعف هامون باعث میشه که از خودمون متنفر باشیم و دوست داریم که شبیه دیگران باشیم. هرمس یه مثال میتونی بزنی از ضعفی که فکر میکنی که خوبه و جامعه یا خانواده بهت اجازه نمیده که داشته باشیش؟ یعنی از خودم مثال بزنم. راستیتش از خودم میتونم نظم رو مثال بذارم. من یه جورایی چون خسته میشم همه وسایل رو بذارم سر جاش، یه جورایی یه کوچولو بی نظم هستم. برای همین مامانم همیشه چیزی میکنه، آره تو خیلی دختر بی نظمی هستی، برای چی وسایلاتو سر جاش نمیذاری، برای چی همیشه اتاقت شلوغه؟ حالا همیشه هم نیستم، همیشه اتاق من مرتبه، ولی اینو مدام تکرار میکنه. بنابراین باعث میشه که از نظر خودت مرتب از نظر خودم مرتبه و من جوری نیستم که ضعفمو ببینم و برای خودم بزرگش کنم و خودم دوست نداشته باشم. این عیبو درون خودم میبینم و خیلی شده، خیلی بارها شده من کمدم میریزم بیرون از اول و از اول و از اول با کمک مامانم، با کمک مام بزرگم کمدمو میچینم، اتاقم رو سعی میکنم مرتب باشه، ولی بزرگترها میگن که نه من ندیدم که تو اتاقت رو مرتب بکنی، بنابراین تو دختر بی نظمی هستی و اگر که غیر از من و برای یک دختر یا نوجوانی بخواد این اتفاق بیفته، قطعا اگر که اون مثلا روحی ضعیف و روحی ضعیفی داشته باشه، قطعا اعتماد به نفسش از خودش از دست میده نسبت به خودش. خب مزید در تکمیلش نکته داری؟ من تا یه حدی با پارمیس جون موافقم. اینکه یه سری ایدئال هایی توی جامعه وجود داره و یه سری چارچوب هایی رو برای ما رقم میزنه و وقتی ما میبینیم که خب یه مقدار کمتر از اون ایدئال هستیم، باعث میشه یه مقدار تو اعتماد به نفسمون تأثیر داشته باشه. اما به نظرم این گزاره یه مقدار نامهربانانه است و مهربونونه ترش اینه که من بگم که من خودم رو دوست دارم و دوست دارم که کامل باشه. پس ضعف هام باعث میشه که من به اون علاقم، به اون کامل بودن نرسم، پس تلاش میکنم که اون ضعف هامو برطرف کنم. ولی تو خودتو دوست داری؟ بسیار عالی. بریم سراغ مخالفین. خب من کاملا با این گزاره مخالفم، چون کلن شخصیتم اینطوریه که خیلی اینطوری نیستم که به خاطر ضعف هام بخوام دیگه خودم رو دوست نداشته باشم. چون یه اصل تقریبا مهمه به نظرم این که آدم وقتی خودش رو دوست داره باعث میشه که اعتماد به نفسش بالا بره یا یه سری جنبه های خیلی مثبت دیگه ای داره. و اینکه خب من بخوام به خاطر یه چیز خیلی کوچیک که ضعف های منن و جزوی از شخصیت منن خودم رو دوست نداشته باشم، خب به نظرم یعنی ضعفات یه چیز خیلی کوچیک میبینی توی شخصیتت؟ ببینید خب یه چیز کوچیک بستگی داره یه وقتایی، میدونین به خود اون ضعف هم بستگی داره، ولی به نظر من خیلی وقت قابل حله و وقتی قابل حل میشه تقریبا برای من توی ذهنم یه چیز قابل حل یه چیز کوچیک تلقی میشه. و خب خیلی به نظرم اونجوری نیستش که بخوام به خاطرش خودم رو دوست نداشته باشم، اتفاقا باعث پیشرفتم میشه، از اون ضعف ها استفاده کنم، رفعشون کنم و قطعا باعث پیشرفتم میشه. حتی اگه همه بهت بگن شلخته؟ آره حتی. مثال داری؟ مثال توی زندگی خودم شاید الان خیلی چیزی ذهنم نیست، ولی خب در این رابطه که بچه ها میگن خب یه ایدئالی داره جامعه، من خب نمیگم همیشه اینطوری بودم، ولی بیشتر وقتا سعی میکنم که اون ایدئال خودم باشه. یعنی میدونین فرای از درست و غلطیش ها، یعنی درست و غلطیش مشخص باشه که درسته، نه اینکه یه غلطی رو برای خودم درست کنم و اونو پیروی کنم. یعنی خیلی دلم نمیخواد با ایدئال، یعنی با ایدئال دیگران دوست ندارم زندگی کنم. نظر باران چیه؟ طبیعتاً خب هر کسی یه سری ضعفایی داره و موافقم، نظرم اینه که خب این ضعفاش چه بعضیش دست خودشه بعضیش دست خودش نیست و به هر حال باید قبولشون کنه و لزومن این ضعفا همه جا زمینش نمیزنه، بعضی جاها یه سری چیزایی رو بهش یاداوری میکنه که حتی باعث میشه که مثلا قدمای بعدیشو بهتر برداره و این خیلی مهمه. بسیار عالی. بهار میخوای چیزی رو تکمیل کنی؟ خیلی حرفی که باران زد جالب بود، این که یه سری ضعفایی داریم که دست خودمون نیست، انگار هممون توی هر سنی که باشیم با وضعیت مطلوب یک فاصله ای داریم
ولی طبق صحبت بچه ها این باعث نمیشه که خودمون رو دوست نداشته باشیم. نکته قشنگش هم نکته هننه هم نکته باران هم چیزی که بچه ها میگفتن دقیقا این بود که اینا ضعفای منن ولی چیزای قابل حلی هن. یا اینا ضعفای منن و خب باشه دیگه اینا ضعفای منن و میتونن یه چیزایی به هم نشون بدن. ولی همه من این نیست. همه من این نیست. سلام. بچه ها فرض کنین که یه روز عصر با دوستاتون قرار گذاشتین که برین کافی شاپ. چی ممکنه سفارش بدین؟ شکلات داغ، بستنی، قهوه. اصلا قبلش بیان یه دور با خودتون مرور کنین ببینین که شما چطور آدمی هستین. بین اون همه گزینه میدونین دقیقاً چی میخواین و وقتی میشینین میگین همون همیشگی یا نه همه گزینه ها رو باید بالا پایین کنین تا آخر سر یه چیز جدید رو امتحان کنین که براتون هم یه تجربه جدید بشه. بله، تجربه جدید. یه جورایی تجربه کردن به این نیستش که حتما یه کار بزرگ انجام بدیم. همین که بریم یه طعم غذای جدیدی رو تجربه کنیم خودش یه تجربه به حساب میاد. خیلی هامون احتمالاً تا الان غذاهایی هست که اصلا بهش لب نزدیم، قبل دوست نداشتیم، مثلا از قیافش خوشمون نمی اومده، ولی اگر که شاید امتحانش کنیم به این نتیجه برسیم که خیلی هم غذای خوشمزه‌ایه، شاید اصلا تبدیل شه به همون همیشگی‌ها. برای خودم یه همچین اتفاقی افتاده. من اصلا لیمو عمانی دوست نداشتم، یعنی مامانم به خاطر من وقتی که میخواست خورش درست کنه پودر لیمو عمانی میزد. یه روز اومدم امتحانش کردم، گفتم بذار ببینم اصلا طعمش چه شکلیه، شاید اونقدرام که من فکر میکنم بد نباشه. من همیشه فکر میکردم لیمو عمانی یه مزه تلخی داره، ولی بعد از اینکه امتحانش کردم دیدم اونقدرام که من فکر میکردم بد نیست، تازه خیلی هم خوشمزه بود. یه جورایی کلن دست به تجربه جدید زدن ترسناکه، یعنی ما وقتی که میخواییم اصلا به تجربه کردن فکر کنیم اون بخش نشدنش خیلی پررنگ تر از اینه که به این فکر کنیم که شاید موفق بشیم، شاید یه اتفاق مثبتی بیفته، به خصوص تو کارهایی که تا حالا کسی انجامش نداده یا اصلا ازش سر در نمیاریم. مثلا وقتی که میخواییم یه نرم افزار جدید رو یاد بگیریم خیلی ممکنه به این فکر کنیم که اگه نشه چی؟ اگه به جایی نرسه؟ اصلا برم وارد این مسیر بشم که چی بشه؟ اینا فکر کردن به اینا خیلی بیشتر از اینه که به این فکر کنیم که میریم امتحان میکنیم، نهایتش اینه که حالا زمین میخوریم، دوباره بلند میشیم و به راهمون ادامه میدیم. البته احتمالا کسی هم نیستش که اینا رو به همون بگه، کسی نمیاد به همون بگه که حالا اشکال نداره، میری امتحان میکنی، زمین میخوری، دوباره به راحت ادامه میدیم و جلوی ضررم که از هر جا که بگیریم منفعته. اما به جز این تجربه کردنه، تجربه شنیدنم مهمه. خیلی ها هستن که به سفر میرن تا اون جاهایی که ما تا حالا ندیدیم اون یه جاهای دیگه ای از دنیاست رو برامون تعریف کنن، شنیده ها و دیده هاشون رو برامون می نویسن تا ما اونا رو بخونیم. همین باعث میشه که وقتی ما خواستیم به اون کشور، به اون شهر سفر کنیم یه آگاهی داشته باشیم. یه جورایی اون آگاهی بعد از عمل قبلش به دست میاد. توی تجربه کردن ما دو تا راه داریم، یا یعنی اینکه خودمون سر مسیر وایسیم و بخوایم تا تهش بریم ببینیم که چی میشه، یا با یه دو تا چهار تا کردن و شنیدن حرف بقیه ببینیم که اصلا این مسیری که میخوایم بریم چه سود و منفعتی برای ما داره. همین تجربه شنیدن یه جورایی مسیر رو برامون هموار میکنه، به همون نشون میده که کجاها سر راهمون ممکنه سنگ باشه، چاله باشه، کجاها ممکنه پامون گیر کنه و بخوریم زمین، ولی هر کدومش یه جورایی با شنیدن اون تجربه هایی که بقیه توی این مسیر داشتن باعث میشه یک کم از سختیش کم بشه. یه جورایی انگار اون ناهمواری خیلی زیادی که هست یه کوچولو هموار میشه. نمیگم که این مسیر خیلی خیلی قراره راحت باشه، نه، به خاطر اینکه ممکنه توی اون راه یه عالمه اتفاق برای خود ما بیفته که یه جا پامون بلغزه و دوباره بخوریم زمین و مجبور شیم که دوباره بلند بشیم. اما همین شنیده ها باعث میشه که یه کار خیلی سخت یکم آسون بشه. تجربه شنیدن، تجربه کردن به ما فرصت آزمون و خطا میده. یه جورایی انگار که قراره با تجربه کردن ما خودمون رو بهتر بشناسیم. علایقمون، سلیقه هامون، این که اصلا کی هستیم، چی میخوایم، کجا قراره بریم. کلن انگار این تجربه ما رو یه قدم قراره بندازه جلو.
یه جورایی میخواد بزرگمون کنه. وقتی که ما چیزای مختلفو تجربه میکنیم یه احساسی شبیه این داریم که من دیگه بچه نیستم، انگار که یه عالمه دانش شخصی به وجود آوردیم که هر کدومش شخصیت ما رو میسازه. تجربه کردن لزوما به این معنی نیست که خونه رو آتیش بزنیم و کارهای عجیب غریب انجام بدیم. از همین چیزای کوچیک شروع میشه، مثل همون امتحان کردن یه طعم غذایی که تا حالا اصلا بهش لب نزده بودیم، یا اصلا امتحان کردن یه طعم جدید بستنی. همین کوچولو کوچولو هاست که رو هم دیگه جمع میشه، بزرگ میشه و باعث میشه ما از جایی که هستیم یه قدم به خاطر اون تجربه جدیدی که داشتیم جلوتر بیافتیم. پیدا کردن هویت یا شکلگیری هویت موضوعی که داریم در موردش صحبت میکنیم و گزاره سوممون کسی هست که دوست دارم بالاخره یک روز شبیه او شوم. بچه هم موضع‌گیری کردن، موافقین و مخالفین از کجا بشنویم؟ از مخالفین بشنویم. مخالف اول اگم که کاملا این جمله رو چه انداختین و به خاطر همین الان اومدم اینجا و اینکه آدم بخواد دقیقاً بشه اون آدمی که حالا یه سری ویژگیاشو دوست داره اصلا کاملا باش مخالفم. و خب اصلا فلسفه انسان بودن رو به نظرم میبره زیر سوال، چون که توی گزاره قبلی هم حرف زدیم که هر انسانی فرق داره بالاخره، یه سری ضعف و اینا، و بالاخره من نمیتونم هیچ جوره هر چقدرم مثلا تو طرف یه چیزی ببینم، اون چیزی که میبینم اولا که ظاهریه که اون طرف نشون میده، ممکنه در باطن اونجوری نباشه. دوما اصلا نمیشه که من هر چقدرم علاقه داشته باشم به کارهای طرف یا حتی به خود طرف، بازم نمیتونم بگم که آره من دوستم همه زندگی مثلا مثل اون بشه، چون اون یه مسیری رو رفته که شاید با مسیر من خیلی متفاوت باشه و شاید اصلا نخونیم با هم دیگه. نظر دوتا هنانه ها؟ خب نظر من راجع به این گزاره اینطوریه که خب من همیشه دوست دارم که الگو بگیرم از کسانی که فکر میکنم خب اون رفتار یا اون کاری که انجام میدن برای من مناسبه و موافق نیستم اگه کاملا شبیه بشم، با الگو گرفتن موافقم تقریبا. و خب یه اعتقادی هم دارم که این هر چیزی که برای بقیه خوبه شاید واسه من خوب نباشه. دقیقا حرف باران، یعنی خیلی با حرفایی که باران زد موافقم، دیگه تکرارشون نمی کنم و اینکه با الگو گرفتن موافق ترم. خب من همین الان یه چیزی به ذهنم رسید، خود الگو گرفتنم یه جورایی به نظرم همون شبیه شدنه، چون الگو که مثلا یه لباسی میخوای بدوزی این همون اندازه ها الگو میندازی. یه ذره به نظرم واژه درستی رو استفاده نکردی، هرچند فهمیدم چی میخوای بگی. حالا بذار من بگم و نکته‌ای که به نظرم داره دقیقا همون کاملا است. من میتونم یه چیزایی رو از خانم قمبری بگیرم و بگم من خانم قمبری رو خیلی دوست دارم و مثلا خانم متولیان همه رو همه رو خیلی دوست دارم و مثلا برای خودم هم دوست دارم تو آیندم شبیه بهشون بشم مثلا، ولی قطعا همونطور که بارنم گفت توانایی این که اینشون بشم و ندارم. و دوم این که اصلا چیز یه جوری یه جمله من خوشم نمیاد، ببین انگار که نمیخوای خودت باشی، دوست داری خودتو وصل کنی به یکی دیگه برای اینکه خوب باشی، در صورتی که تو خودتو سعی کنی اونی که واقعا هستی رو پیدا بکنی. و من ترجیح میدم که حداقل از دیگران یاد بگیرم اگه ازشون خوشم میاد، نه اینکه از یه چیزیشون، نه اینکه بشه کل زندگیم اون فرد. خب موافقین؟ از اینجا به جای الگو کلمه یاد گرفتن رو گذاشتی؟ یاد گرفتن یا برداشت کردن یه نکته حالا که دوستش دارم. ممنون بچه. منم فقط با یه بخشی از جمله موافقم و دقیقا اون قسمت کاملا باعث میشه که با جمله با یه بخشی از جمله مخالف باشم. و اینکه من خودم خوشم نمیاد کاملا شبیه یکی دیگه باشم، چون اینجوری اون وقت انگار خودمو دیگه ندارم، میدونی انگار خودم دارم گم میکنم. و اگر کسی هست که دوستش دارم، دارم میخواد ویژگی‌های خوبش و ویژگی‌هایی که باعث شده مثلا ازش خوشم بیاد و بگیرم و مثلا اون ویژگی رو تو خودم ایجاد کنم یا تغییرش بدم و خودم رو از اون لحاظ شبیهش کنم، نه اینکه کاملا خودم رو شبیه خودم بکنم، شبیه اون آدم بکنم. و کسی هست؟ نه کسی نیست الان. کسی نیست؟ نه فکر نمی کنم تو بعد
یعنی بعدنم کسی باشه کاملا بخوام شبیه اون باشم. حالا اگه غیر افراد کاملا رو بردارین، یه سری از ویژگیاشونو دوست دارم که مثلا منم اونو تو خودم تقویت کنم، اونو تو خودم ایجاد کنم. آره. ممنون. یه نظر دیگه بشنویم. من با حرف مخالفم حتی موافقم، اما یه نکته‌ای که وجود داره یه نکته‌ای که وجود داره اینه که خب من قبول دارم آدمی که بدون نقص باشه تقریبا میشه گفت وجود نداره، اما من وقتی که خوبی ها و نکات مثبت اون آدمو میبینم حاضرم به خاطر داشتن اون نکات مثبت اون ضعف هاشو به جون بخرم و کاملا شبیه اون بشم. این به نظرم یه دیدگاهیه که در دفاع از این گذار است. ممنون. بشنو نظر پارمیسم. منم دقیقا نظرم با نظر همه بچه ها موافق، هم مخالف ها هم بچه که توی موافق هم با من ایستادن. در رابطه با حرف بهار، این که مثلا ما کسی رو نداریم مثلا که ازش الگو پذیری بکنیم یا بخوایم که شبیه به اون باشیم، خصوصیات خوبش رو به خودمون یعنی شبیه خصوصیات خوب او بشیم، مثلا کسایی که کتاب میخونن شخصیت های کتاب، یا کسایی که سریال نگاه میکنن شخصیت های فیلم، نوع فیلم، طرز زندگی، کسایی که تحقیق میکنن در رابطه با حتی کشورها دوست دارن که با فرهنگ مثل اون فرهنگ مثل فرهنگ اون کشور رفتار بکنن، میتونیم به این بگیم که ما دوست داریم توی زندگیمون هر چیزی رو تجربه کنیم. مثل اینکه یک بچه کوچیک دوست داره همه چی مثلا دست بزنه، حتی به آتیش، به سوختنی، به چیزای سرد، همیشه دوست داره تستش بکنه. ما هم دقیقا مثل همون هستیم، ما هم دوست داریم که نوع زندگی و خصوصیات دیگران رو تست بکنیم درون خودم و دوست داریم تجربهش بکنیم. برای همین درسته که حالا کلمه رو کاملا شبیه هم بشم، هیچ انسانی نمیتونه کاملا شبیه یک انسانی بشه یا کاملا یک رفتاری رو درون خودش شکل بده. به من اگر بخوام که صحبت تو رو تکمیل بکنم، میگم چیزهایی رو تجربه میکنم که منطبق با علاقم باشه. یعنی آدمهایی رو دوست دارم کارشون رو تجربه بکنم که منطبق با علاقم باشه. و الان که برمیگردم به نوجوانی خودم، خانم قمبری، میبینم که من یک نفر رو نذاشته بودم به عنوان الگو، به خاطر اینکه باز حالا اگه یک نفر رو شما قرار بدی، هر آدمی یه سری نقاط قوت داره و یه سری نقاط ضعف داره. من مجموعه از آدم ها رو جلوم قرار داده بودم، مجموعه دوست داشتنی ها، و توی هر کدوم نقاط قوتشون رو میدیدم و این کار رو خیلی سخت میکرد، به خاطر اینکه من به تنهایی نمیتونستم نقاط قوت همه اونا رو در خودم ایجاد بکنم. و در واقع انگار یه چیز شبیه تله کمال طلبی مثلا توش میافتادیم. آره، بعد یه وقتایی هم مثلا نقاط قوت ها با هم متعارض بود و خب خیلی مسئله رو برای من پیچیده میکرد. یه چیزی اینجا مزیه گفت که شاید راهگشا بود علی‌رغم اینکه با صحبت‌های بقیه بچه‌ها فرق می‌کرد، و اون این بود که این آدمه که این ویژگی‌های مثبتو داره، خب یه ضعفایی هم داره و من اگه این مسیر رو انتخاب میکنم خب شبیه این میشم. شاید این همون نقطه‌ای بود که شما میگین دو تا ویژگی مثبت ممکنه با هم متعارض هم بشن. شاید اگه بخوام در تکمیل نکته هایی که بچه ها گفتن یه چیزی بگم، این یاد گرفتنه و اینکه این آدمه باید چطوری باشه، اینا همون چیزاییه که این جمله رو یکم مخدوش میکنه. بسیار عالی. بریم قسمت بعد رو ببین. تا حالا زربان مسرهایی که پیامدشون مثلا اینجوریه که ما میخواییم به تو از تجربه هامون بگیم و کلن تجربه کردن رو بهت بگیم شنیدین؟ نابرد رنج گنج میسر نمیشود. یعنی اگر برای کاری که میخوای انجام بدی، برای هدفی که داری تلاش نکنی، به هیچ جایی نمیرسی. آشپز که دوتا شاید آشون شاید
این جمله‌ای که من مثلا چند تا پیرم بیشتر از سپاره کردم و تا حالا از کسی شنیدی؟ آره، از مامان بزرگا معمولا. خیلی زیاد خیلی اینو شنیدیم. همین دانشگاه اومدنمون چی بود؟ انتخاب رشته بیشتر بگو. همین پارسال تیر ماه بعد کنکور که انتخاب رشته میخواستیم بکنیم و من برای اولین بار میخواستم یه شهر دیگه از شهر خودمون بیام درس بخونم از تهران. من خودم اهل ارومیه ام، تازه اومدم اینجا و تازه معنی حرفا که مامان بابا میگفتن رو فهمیدم. اونا خودشون یه شهر دیگه خونده بودن و میگفتن ما یه پیرم بیشتر از سپاره کردیم و همین هم شد الان. زیاد نه، چون این روزا بیشتری ها دوست ندارن نصیحت کنن و میگن مثلا برای افراد مسنه، ولی بله شنیدم. من هم همین تجربه مشابه رو داشتم در مورد دانشگاه. بعد خب کلا وقتی که از بزرگتر رو مشورت میگیری معمولا اگه بخوام خودشون نشون بدن اینجوری میگن دیگه، میگن ما پیرم پاره کردیم بیشتر. مثلا قصه خوردن برای چیزای علکی یا مثلا استرس داشتن یا وقت هدر دادن. شده تا حالا به خاطر اینکه اونا یه همچین حرفی بهت زدن دیگه دست به اون تجربه نزنی؟ آره پیش اومد. چرا به حرفشون گوش دادی؟ یه ذره از حرفاشون زده شدم. حرفا کلیشه‌ای شاید میزنن. بستگی داره چه شرایطی باشه خب. بعد چه جور مسئله‌ای باشه. اگه مسئله شخصی باشه خیلی بهم برمیخوره کسی بهم اظهار نظر کنه. به نظرتون چی میشه که آدم بزرگا یه موقعهایی جلوی تجربه کردن ماها رو میگیرن؟ یه کم تعلل دارن توی اجازه دادن و ترس و پول. شاید میترسن از اینکه ما بریم اون راه رو بعد به بنبست بخوریم، به مشکلی بخوریم. من ترجیح میدم ریسک کنم و اون روش جدید رو امتحان بکنم، روشی که خودم فکر میکنم درسته. نوجوانا یه جاهایی لجبازیشون گل میکنه و دلشون میخواد اون کاری که دلشون میخواد انجام بدن، ولی بزرگترها مخالفن با این موضوع. شاید هم اون نوجوانه راست بگه ها، ولی بره توی اون راه و به بنبست بخوره. بچه‌ها به نظرتون بین نصیحت کردن و تجربه از تجربه گفتن فرقی هست؟ آره. فرقش نصیحت به آدم برمیخوره. نصیحت به آدم برمیخوره؟ آره. برای رشته انتخاب کردم مثلا گفتم برم تربیت مثلا مثال میزنم، بعد میگه که من این راه رفتم تهش هیچی نبود، تهش هیچی نیست، یه چیزی برو کنارشونو ادامه بده. این الان نصیحته یا تجربه؟ این نصیحته. ولی تجربه اون کسیه که توی اون موقعیت قرار داره به نظر من، و ما داریم میبینیم که داره چه زجری میکشه یا چه اتفاقاتی براش پیش اومده، با چشم خودمون دیدیم، اون میشه انتقال تجربه به نظر من. خب تجربه مثلا پستنی فلانجا خیلی خوشمزه است، این یه تجربه است که داره اشتراک میذاره طرف. تجربه فلانی رفت تو این رشته موفق شد. اگه بخواین یه جمله با عنوان کلمه آخر درباره تجربه کردن، تجربه ها رو شنیدن یا انتقال دادن بگین چی میگین؟ معقول باید تجربه کنیم. تجربه کردن خوبه ولی خب اندازه داره. میگم راه های جدید رو امتحان کنیم، خیلی به تجربه کلیشه دل نبندیم. خب صحبت کردیم و شنیدیم در مورد کسب هویت توی نوجوانی. دخترامون نشستن دیگه، گزاره ها مطرح نیست الان، موافق و مخالف معنی نداره، نشستن که با هم دیگه گپ بزنیم و جنبندی بکنیم بحث رو. بله، مغز کودکی و بزرگسالی میشه این دوره نوجوانی که یه تلاش جدیه برای کسب هویت. من کیم و قرار قدم‌های بعدیمو چطوری بردارم، میخوام کجا برم و جاده‌مو چطوری میخوام انتخاب کنم. این همون دنیاییه که من توشم. و گفتید که ما قبلا مثلا نوجوانی مطرح نبود. نه آره؟ نه آره، خیلی مغز باریکی بود. یعنی کودکی بزرگسالی شما یه دوره کودکی داشتین، یه دوره بزرگسالی داشتین، یه آزمون ورود به بزرگسالی داشتین که بهش میگفتن بلوغ. الان ما یه دوره یکم طولانی تری داریم که این مرحله رو ما اسمش رو میذاریم نوجوانی، فاصله بین کودکی و جوانی. این نوع اولش دقیقا یعنی این که جوان شده ها ولی نه کاملا، یه جایی بین این دوتاست و اینجا دقیقا اون جاییه که میخواد جاده خودش رو انتخاب کنه و ببینه که چطور جوانیه. و
این گستردگی دنیایی که مقابلش هستیم به ما این زمانه رو هدیه داده، این فاصله رو هدیه داده، هم سخته هم جالبه و دقیق ترین جای برای اینکه این هویت رو بتونه پیدا بکنه. آره دیگه، یعنی اگه من قرار بوده مثلا مسیر پدرانمو برم معلوم بوده که باید چه جاده ای رو برم، ولی وقتی ما دنیای گستردهی داریم که راه‌های متعددی در مقابلمونه قاعدتا یه زمانی میبره تا من جاده رو انتخاب کنم. پس اگه بخوام اصلاح بکنم میگم تمهیدیه برای اینکه اون هویت رو پیدا بکنه دوره نوجوانی، درسته؟ آره، فرصت کشفه. و به خاطر همینه که این جمله های بچه ها یه طوری بود که هر کدومشون یه چیزی میگفتن، اون یکی که بهش فکر میکرد میگفت آره تا اینجاشو موافقم و برای تکمیلش اینو میگم. موافقینمون با مخالفینمون موافق بودن. آره شاید وضعیت جالب شد و یه جاهایی توی جایگاه قرار میگرفت ولی میگفت البته ببین این جمله اینجا، مثلا اونجایی که بهار میگفت که من اینجا نشستم ولی این کلمه کاملا باعث میشه که هی دلم بخواد برم اونور بایستم. شاید اینجا خوبه که مثلا از بچه ها بپرسیم که اگر که تو این گزاره هایی که وجود داشت کدوم گزاره رو یه تغییری میدادیم تو نگاه تغییر میکرد یا یه حرف متفاوتی به ما میزدی. این مثلا میتونه یه سوالی باشه از این که تو خودتو چطوری برای شناخت خودت چه جمله‌ای میخواستی بگی که تو این حرفایی که الان زدیم نبود. بشنویم ازشون. بشنویم. دارن جواب؟ مثل این که دارن. راجب این من میخواستم بگم مثلا اون جمله که گفتیم که از زمین تا آسمون با بقیه همسن ها فرق میکنم، جمله خیلی یه جوری بود اصلا اینکه بگه از زمین تا آسمون هم یه کمی زیادی مثلا شاید اغراق شده باشه، ولی واقعا این جوریه که خب گفتیم در واقع حرف زدیم که آدم ها با هم فرق دارن، ولی تجربه‌ای که من انتخاب میکنم برم توش و تجربهش کنم ممکنه با تجربه‌ای که مثلا یکی دیگه از دوستان میکنه کاملا متفاوت باشه. این تجربه میتونه برگرده حتی به تجربه های قبلی که کردم، به مثلا خانواده‌ام، به شخصیتم، به دوستان، به چیزایی که تجربه کردم. و مهمه که اتفاقا همین که گفتین مثلا نوجوان توی مسیری که باعث میشه انتخاب کنه که چه جور جوونی باشه، این دقیقا همین تجربه هایی که مشخص میکنه من میخوام اصلا برم تو این موضوع یا نرم. سوال های ما این محل ابهام بودنه براش واقعا مطرحه، ولی میخوایم که بچه ها حرف بزنن در موردش. میخوایم دنیاشون رو از همین سوال هایی که حتی ممکنه توش ابهام داشته باشه بشناسیم و کشف بکنیم. این نکته ای که بچه ها میگن اتفاق مهمیه. درکی که من از دنیای پیرامونم دارم باعث میشه که من تصمیم های بعدیمو بر اساسش بگیرم. یعنی اینکه حنانه مثلا چه تصمیمی میگیره الان، ممکنه حنانه و باران یه جا بیستن، یه تجربه رو دارن میکنن، ولی عکس العملی که ما داریم و تجربه های قبلیشون باعث میشه که قدم بعدی این دوتا آدم با هم متفاوت بشه. بنابراین من انگار دارم یه آجر رو آجرهای قبلی میذارم و ساختمونم رو میسازم. اینه که باعث میشه که هر کدوم از ما یه شخصیت منحصر به فرد بشیم. اونجایی که بچه‌ها میگفتن که من یه آدم متفاوتم، به من میگن شلخته، ولی من خودم رو که نگاه میکنم این ویژگی ها رو دارم، این ویژگی ها رو دارم، اینجاها منظمم، اونجا اینطوری نیست که من توی یک کاتگوری خاص باشم. یا مثلا میگن دهه 80 ها همه اینطوری هن، در حالی که دهه 80 ها موافقیم با این جمله؟ دهه 80 ها، دهه 70 ها. چرا مخالفتتون سر چیه؟ من میگم بله موافقی. با میکروفون. من دقیقا یکی از دغدغه هام یا مثلا مشکلاتم شاید بگم همین برچسب زدن است. یعنی اینکه به یه دهه خیلی بزرگ که خیلی آدم ها ممکنه توی این دهه به دنیا آمده باشن یه برچسب میزنیم و میگیم خب مثلا دهه 80 ها اینطوری هن یا اصلا دهه 70 ها اینطوری هن. و خب واقعا با این مخالفم، چون ما خودمون توی گزاره هامون گفتیم ما خیلی هم منحصر به فردیم و با هم متفاوتیم. و خب چجوری میتونه یه سری آدم با تعداد زیاد که توی دهه متولد شدن اینقدر شبیه هم باشن که ما به یه دهه یه صفت رو بدیم و مخالفم باشیم؟ اصلا یه چیزی که خیلی راحت مثال همین علاله همین ما 6 نفر اینجاییم، فقط 6 نفر از یه جامعه خیلی بزرگ. اصلا نوجوانی هم شما بذار کنار، فقط بیای به یه نفر نسبت بدی یه چیزی که تو ایرانی هستی دیگه، پس این شکلی. در صورتی که ما 6 نفر همینجا توی یه جمله های مشترکی که
شاید بعضیاشون هم حتی کلیشه باشن و احتمالاً جمعیت بیشتر اونو قبول داشته باشن، یه سریامون مخالفیم باهاش. در صورتی که شما ببرین اینو توی یه جای خیلی بزرگتر، ببینید چقدر نظرها بیشتر میشه و متفاوت‌تر میشه. ولی ما نمیخوایم انگار که بشنویم، همو میخوایم که کارمون رو راحت کنیم، بگیم این نوجوونه دیگه این شکلیه، این بزرگسال دیگه این شکلیه، و انگار نمیخوایم وقتمون رو بذاریم برای اینکه به تک تک نظرامون به هم گوش بدیم. انگار این دقیقاً اون مسئله است. یعنی وقتی من دارم هویت خودم رو کشف میکنم، شاید برای ما در سن بزرگسالی یه مقداری این پذیرفته تر باشه که مثلا میگم که خب معلم های مدلی هن، نمیدونم نجار های مدلی هن، و این برچسبه حتی کار ما رو راحت تر میکنه در این که خودمون رو تو این دسته قرار بدیم و بگیم خب آره باشه دیگه، تو مفاهیممون رو راحت تر آره مفاهیم راحت تر میکنه. شما وقتی بدونی که من معلمم، یه انتظارات پیش فرضی داری و منم خیالم راحت تره که شما دیگه یه چیزایی رو در مورد من میدونی. ولی نوجوانی دقیقاً اون سنیه که من میخوام جادم رو انتخاب کنم، پس تو هیچ کدوم از این کاتگوری ها نیستم، تو هیچ کدوم از این دستبندی های خاص نیستم، و این به من کمک میکنه که من بتونم فاصله خودم رو هی تست کنم، شباهتم رو با این آدم با اون آدم. همون نکته که گفتین از هر کدوم از این آدم ها یه دوست داشتنی داشتم و میخواستم تستش کنم، بعضی وقتا اینا با هم دوچار تعارض میشن، ولی این اتفاق بدی نیست. من باید بتونم تصمیم بگیرم که حالا کدوم یکی از این دوتا، و دقیقاً این رفت و برگشته، این منحصر به فرد دیدن خود، یه نقطه قوته برای اینکه من بتونم خودم رو بشناسم. نه ترسیم از این که نوجوان ها بخوان تجربه بکنن، نه ترسیم از این که بخوان الگوهای متفاوتی داشته باشن. طبق صحبتی که از بچه ها، به هر حال انقدر میریم جلو، انقدر آزمون و خطا میکنیم در این نوجوانی تا بتونیم مسیر رو در جوانی به بهترین شکل پیدا بکنیم. خیلی متشکرم از توضیحاتتون. دخترها متشکرم از این که اومدین و مشارکت کردین در بحث. که من و محمد تاها در کنار هم تفریح یا جلسات دو نفره میریم یا نه، من به خاطر فرصت، یعنی قضیه کاریم، شیفت بودن من قضیه کاریم، زیاد فرصت نمی کنم با همدیگه باشیم. ولی خب هر از گاهی که این فرصت به وجود میاد، با همدیگه یا به استخر میریم یا با همدیگه پارکی میریم، صحبت میکنم در کنار هم. ولی اونطوری که تعداد زیاد باشه، تعداد جلسات زیاد باشه، نمیتونم. عرضم به حضورتون راجع به مسئله که من و پسرم با هم دیگه صحبت میکنیم، اون چیزایی که من به سعی میکنم به پسرم تو فرصتهایی به وجود اومده بگم، سعیم برای اینه که اگر نواقصی هست، مشکلاتی هست، کارهایی که توی اون مدتی که ازش دیدم و راهکاری برای تو ذهنم دارم، سعی میکنم راهکار رو بهش پیشنهاد بدم و راهنماییش کنم، بگم بابا اگر این مشکل رات رو داری، میتونی به توسط این راهکارها مشکلاتتو برطرف بکنی. تجربیاتم رو تو زندگی میخوام در اختیارش بذارم که خودش این تجربه رو مجدداً زمان براش نذاره. محمد ها توی ارتباط گرفتن با دوستاش یه مدتی یه چالشی داشت، یعنی این ارتباط خیلی ضعیف برقرار میشد و اگرم برقرار میشد زود به هم میریخت این ارتباط. من همیشه بهش گفتم یا هنوزم بهش میگم، میگم قدر رفاقت ها تو بدون. این رفاقت هایی که به وجود میادش شاید نگاه کنی خیلی سطحی باشه، ولی خب این رفاقت ها رو میتونی با اعمال، با کردار، با کارها طوری نگهداری، سفت و محکمش بکنی که در آینده نیز اینا به عنوان یک دوست، یار در کنارت باشن. محمدتاها یه سری اخلاقای خیلی خوب داره، ولی خب یه سری از اخلاقایی هم داره که اون چیزی که مد نظر ما بود به اون، یعنی سطح آرمانی نرسه، یا شاید توقع ما بالاست، شاید در حد سنش این فرآیند یا این را براش خوب باشه، شاید هم بالا باشه. ولی خب میگم یه سری چیزایی که تو ذهنیت ما بود ظرف این مدت مثلا به سرانجام برسه، اون چیزا تصور ما اینه که شاید نشده. همیشه موارد من تو سن نوجوانی خونه بودم، یعنی عمدتاً از خونه بیرون در نمی‌اومدم که پدرم همیشه میگفتش که این
پسر ما چرا اصلا از خونه بیرون در نمیاد، همیشه خونه است. تا اینکه من به سنی رسیدم که بعد از یعنی دوم دبیرستان که میخواستم انتخاب رشته بکنم، انتخاب رشتم رو هنرستان کردم. اون هنرستانی که انتخاب رشته کردم از لحاظ محلی تو محله ما، چون هنرستان نبودش، رفتم توی محله دیگه. وارد اون محله که شدم با یه سری محلات جدید، با یه سری افراد جدید، با یه سری دوستان جدید آشنا شدم. اینا کلا مسیر زندگی من رو عوض کرد. و من خودم شخصا تو نوجوانی کلا به این شکل بودم که با یک قشر خاص یا با یک افراد خاص دوست نمی‌شدم. با تمام افراد به نحو رفاقت یا دوستی می‌کردم که همه با من دوست بودن، یعنی با همه با من دوست می‌شدن. حالا شاید طرف نگرشش اصلا با من متفاوت بود، ولی من نحوه برخوردم با اونا طوری بودش که همه تو هر قشری با من دوست بودن. و این دوستیمون تا به همین الان هم ادامه دار بوده. چالش‌های محمدها توی این سن ازم به حضورتون که مثل چالش‌های گذشته نیست. گذشته میگم پدر و مادر وقتی برای رسیدگی به بچه نداشتن، تقصیری هم نداشتن. ولی خب تو دوره فعلی مادر یا پدر جفتشون کلن وقتشون رو صرف فرزندشون میکنن، چون تعداد فرزند کمه. پدر و مادر توی سطح تحصیلات بالاتری قرار گرفتن، از تجربیات بیشتری برخوردار شدن، خب مسلما فرزندشون بهتر میتونن راهنمایی بکنن. بابام قبلنا این راه ها رو رفته و امتحان کرده. من این راه ها رو نمیرم، از بابا، از تجربه های بابام استفاده میکنم. سر کلاس من میخواستم کلاس تیراندازی برم، مادرم گفتن که کلاس تیراندازی الان نمینویسیم چون سنت کمه. قبلن سنت کمه و تیراندازی الان برای من مناسب نبود اون موقع. یه چیزی که میگم تو بعضی از موارد محمدتا فراتر از سن میشه. محمدتا از همون موقعی که یعنی زبون باز کرد یا اینکه تشخیص داد اسباب بازی رو، اجناس و کالاها رو، میمرمه رو، بارها شده بود مغازه هایی میرفتیم که کلن اسباب بازی بود. من میدیدم بچه میاد داخل اسباب بازی فروشی، شاید سن و سالش از محمدتا هم بیشتر بود، پا میکوبید زمین، گریه میکرد، میگفت من اینو میخوام. توی محیطی که کاملا بچگونه است، مثلا دست بذاره یه چیزی بگه بابا من اینو میخوام، یا مثلا من بهش بگم نه این برای سن شما مناسب نیست، بیاد اصرار بکنه که نه من حتما اینو میخوام، گریه بکنه. یعنی اصلا محمدتا تا به حال ما یه همچین چالشی رو باش نداشتیم. اون موقع که 16 سالم بشه من اون موقع موفقم، چون برنامه‌نویسی بلدم، زبان بلدم، بعد چیزهای دیگه بلدم. این رشته‌ای که میرم دوست دارم در آینده مربیگریشونو بکنم. این سال آینده محمدتا رو دوست دارم یه محمدتا، یه فرد موفق، مؤدب. و عزم به حضورت که فهمیده و تکامل یافته نسبت به سنش بشه و نسبت به بالا رفتن سنش درک و فهمش هم بالا بره انشالله. و در اموری که انتخاب کرده در همین اسنا، یعنی در این امور هم پیگیری بکنه و در سن 16 سالگی انشالله موفق باشه، به مدارج بالاتری برسه. از ما تلاش میکنیم از دل پیدا کردن تفاوت‌ها و شباهت‌هایی که با بقیه داریم، آروم آروم هویت خودمون رو شکل بدیم. این دغدغه توی هر سنی هست، اما توی دوره نوجوانی، دوره‌ای که آدم‌ها قرار تازه به دنیای بزرگسالی قدم بذارن، جدی‌تر و پررنگ‌تره. توجه به همین نکته باعث میشه توی خیلی از رفتارهامون با نوجوانها دقت داشته باشیم و دغدغه های اونها رو بهتر بفهمیم. خیلی عزیزید، مراقب خودتون باشید. خدا نگهدار.